تمرین بهت میدم که اگر قول بدی 21 روز مستمر این تمرین رو انجام بدی، انفجار در زندگی، در سرنوشتت اتفاق میفته. ببین تا الان زیاد ذکر گفتی، تا الان زیاد با خدا عبادت کردی، تا الان زیاد خدا رو صدا زدی، تا الان زیاد در خونه خدا رو زدی، اما همیشه بدون جواب موندی، حس میکنی که حتی خدا هم تو رو فراموش کرده. تا 21 روز به این روشی که من بهت میگم با خدا صحبت کن، ببین چطوری انفجار توی زندگیت اتفاق میفته. کافیه که از این به بعد قبل اینکه بخوابی 5 دقیقه وقت بگذاری و جلوی خدا سمت قبله، هر جا، اصلا هر جور که دوست داری، زانو بزنی و بگی که خدایا من تا الان به روش خودم زندگی کردم و شکست خوردم، پس از الان به بعد به روش خودت زندگی من رو بساز. ببین این تمرین انفجار میکنه توی زندگیت. با نتیجه میخوام بیای قضاوت بکنی، پس برو انجامش بده، نتیجهش نوش جونت. و برای هر کی که دوستش داری این پست رو بفرست تا اونم ازش استفاده بکنه.